سلام به کانالتون، من خیلی خوش اومدید. امروز نوبت میرسه به بررسی یک عطر دیگه. نازی هستم و امروز میخوام عطر لودیسه از برند ایسیمیاکی رو مورد بررسی قرار بدم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین. قبل از اینکه این عطر مورد بررسی قرار بدیم، من یکم در مورد مؤسس این برند آقای ایسیمیاکی براتون بگم. ایسیمیاکی برند خودش رو در سال 1970 تأسیس میکنه و چیز جالبی که در مورد این شخص وجود داره اینه که ایسیمیاکی در هیروشیما ژاپن متولد میشه و وقتی که ترامپ اعلام میکنه که میخواد دنیا رو از سلاح هسته‌ای پاک بکنه، ایسیمیاکی یک نامه‌ای مینویسه و در اون اعلام میکنه که وقتی 7 سالش بوده آمریکا بمب اتم رو در واقع توی هیروشیما میندازه و چیزی که یادش میاد یک نور قرمز و بعد از اون بلافاصله یک ابر سیاه و مردمی که ناامیدانه به هر سمت میدویدن و فرار میکردن. خب همونطور که میدونید بمب‌های اتمی تو اون سال نزدیک 220,000 نفر رو در واقع کشتن و 100,000 نفر رو بلافاصله از بین بردن و این شخص هیچ وقت نمیخواست کسی اون رو به عنوان یک طراح لباس که جون سالم از بمب اتم به در برده بشناسن. به خاطر همین هیچ وقت در مورد این مسئله صحبت نکرده و هیچ کس در مورد این قضیه نمیدونست و فقط تو اون نامه بود که اعلام کردش و بیان میکنه که صحنه‌ای که دیده حق هیچ انسانی نیستش که اون صحنه رو ببینه که اینقدر وحشتناک و دردآور بود. خودش هم سالها با تشعشعات اتمی که براش ایجاد کرده بوده دست به گریبان بوده. مادر خودش 3 سال بعد از اون بمب جون خودش رو از دست میده و ببینید این شخص با دیدن اون همه اتفاقات وحشتناک و وقتی نابودی رو میبینه تبدیل میشه به یه آدمی که خلق میکنه و این خیلی جالبه. خب از این بحث یکم دور بشیم و بیایم سراغ بحث اصلی خودمون، عطر لودیسه. اسم این عطر خیلی جالبه. لودیسه در فرانسه به معنای آب عیسی هستش و الهام بخش اون خلق چیزی بودش که در واقع بوی آب رو روی پوست بدن به ذهن بیاره و جالب این یک عطر فرش، تازه، خنک هستش. حالا من در مورد روایی اون با شما صحبت میکنم تا ببینیم آیا این حرفی که زده واقعا یادآوری همچین چیزی هستش یا نه. عطر لودیسه برای سال 1992 هستش، یعنی 32 سال پیش. نزدیک به 16 تا فلنکر داره و جدیدترین اون برای سال 2024 هستش. شاید براتون ابهام پیش بیاد که این عطر به خاطر برندش که اسم ژاپنی هستش برای ژاپن هستش. باید بهتون بگم که نه، یه عطر فرانسوی هستش و بینی این کار آقای ژاک کاوالیر هستن که الان هم برای لویی ویتون کار میکنن. یک عطر خنک و شیرین هستش، مناسب استفاده برای بهار و تابستون. یک عطر روزمره هستش، ولی من میتونم بهتون بگم الان 20 ساله در واقع با این عطر هستیم چون عطر مورد علاقه مادرمه و از نظر ماندگاری و پخش بو فوق العاده است. شاید روی پوست دینش رو ادا کرده و همون جوری که اودو توالت واقعا 2 تا 4 ساعت بیشتر روی پوستتون دوام نداشته باشه، ولی روی لباس فوق العاده است و چند روز بوی اون رو راحت میتونید در واقع استشمام بکنید. وقتی اون رو روی لباستون، روی پوستتون اسپری میکنید مثل یک هاله شما رو در بر میگیره و واقعا وقتی کسی طرفتون میاد این بو رو قشنگ احساس میکنه. از من پرسیده بودن که فرق بین خط بو و پخش بو چیه؟ باید بگم خط بو وقتی شما از کنار یک شخصی رد میشین و بوی عطر اون رو استشمام میکنید این میشه خط بو و معمولا عطرایی که یکم الکلش بیشتره و اودو توالت هستش این حالت رو ایجاد میکنن. پخش بو وقتی شما به کسی نزدیک میشین هر چقدر اون عطر قوی تر باشه، بستگی به قوی بودن اون عطر که معمولا عطرهای ادو پرفیوم این حالت رو دارن، در واقع بوی عطر اون شخص رو استشمام میکنید و این حالت پخش بوی این عطر هستش که باید بهتون بگم این عطر پخش بو و ماندگاری خوبی داره و میتونید به عنوان حتی عطر امضاتون انتخاب بکنیدش اگه از بوی اون خوشتون بیاد. وقتی سن من کمتر بود دریافتی که از این عطر داشتم بوی یاس بودش، ولی الان که در واقع باهاش آشنا شدم نوت‌هاش رو در واقع دیدم نه اصلا توی این عطر یاس نداره و یکم درک من ازش اشتباه بودش و جالبش اینه که عطری ازش که برای 25 سال به بالاست. شاید اگه سنتون کمتر باشه اصلا از این عطر خوشتون نیاد و
مناسب استفاده برای همه جا، یعنی من بهتون این اطمینان رو میدم روزانه استفاده بکنید، برای مهمونی شب استفاده بکنید، برای دور همی استفاده کنید، برای دانشگاه استفاده بکنید، برای باشگاه استفاده کنید. یعنی یه عطر همه کار است، عطر فرشی هستش، تازه‌ای هستش، آکوردهای اون گلدار، گلهای سفید دریایی اوزونیک تازه و در انتها روز رو داره. خیلی خوب، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده لطفاً کانال من سابسکرایب بکنید، چون همونطور که میدونید الگوریتم یوتیوب هم دقیقاً مثل اینستاگرام هستش و شما وقتی یک ویدیویی رو نگاه میکنید و دوستش دارین ولی اگه سابسکرایبش نکنید یا لایکش نکنید، یوتیوب دیگه اون رو به شما نشون نخواهد داد و فکر میکنه که شما علاقه‌ای به اون ویدیو ندارین. به خاطر همین اگه به کانال من علاقه دارین، به ویدیوهای من علاقه دارین، حتما سابسکرایب بکنید تا یوتیوب اون رو به شما نشون بده. خیلی ممنونم. خیلی خب، بریم سراغ شیشه این عطر. این رو میگم عطری هستش که مادرم در واقع استفاده میکنه و یک عطر نوستالژی هستش برای من و میتونم بگم اون رو میتونید به عنوان عطر امضا هم انتخاب بکنید، چون واقعا رایحه جذابی داره و اینکه این رو تازه تهیه کرده و من ازش قرض گرفتم تا بیام اینجا و ریویوش رو در واقع برای شما بذارم. این جعبهش هستش بهتون نشون بدم، حالا توی شورت ویدیو هم گذاشتمش و ببینید و خیلی ببینید اینجا نوشته اودو تویلت و قشنگ پشت جعبه نوشته که این عطر برای فرانسه هستش. و حالا یک داستان خیلی جالبم شیشه این عطر داره، چون همیشه که من وقتی شیشه این عطر رو میدیدم برام جالب بود، همیشه برام سوال بودش که چرا شیشه این عطر به این شکل هستش. کسایی که الان بگن جایزه دارن. شیشه این عطر در واقع باز هم ایده خود آقای ایسیمیاکی بوده و ویو اتاق آقای ایسیمیاکی رو به برج ایفل بوده و وقتی ماه بالای ماه کامل بالای برج قرار میگیره، نوک برج قرار میگیره، ایده ای میشه برای خلق شیشه این عطر. یعنی در واقع این گردیش ماهه و این حالتش در واقع همون برج ایفل هستش. خب شیشه‌ش رو بهتون نشون دادم و حالا بریم سراغ روایح این عطر. خیلی گل داخل این عطر هستش و بذارین من نوت‌های این رو به شما بگم. نوت‌های اولیه این عطر نیلوفر آبی، ملون، گل فریزیا، گلاب و روز هستش و نوت کالون که در واقع نوتی هستش که بوی نسیم دریا رو برای شما تداعی میکنه و سیکلامن یا همون پنج مریم. نوت‌های میانی زنبق دره، سوسن، گل 100 تومانی، میخک و نوت‌های پایانی مشک، مریم، نوت چوبی، گل اسمانتوس، چوب سه، چوب صندل و کهربا هستش. تو نوت‌های اولیه شما گل روز رو دارین و گلاب رو. من زیاد گل روز و گلاب رو از این عطر دریافت نکردم به غیر از انتهای این عطر. فوق‌العاده است. این عطر 50 میل هستش و تو سایت ها که داشتم میخوندم بعضی اومده بودن گفته بودن موندگاریش پایینه، پخش بوش کمه، بوی گلاب میده، بوی روز میده. اصلا اینجوری نیستش و اینکه خب این عطر رو خاله من از هلند جدیدن تهیه کرده برای مادرم فرستاده و در مورد اصل بودنش مطمئنم. خیلی خب، بذاریم من این رو در واقع اسپری کنم. سوء استفاده کنیم. فوق‌العاده است. اولش که همونجوری که میزنین واقعا فرشه، تازه است، خیلی گلیه در ابتدا و در شروعش. زیاد زدم عطسم داره میگیره. در شروعش میگم من از کسایی هستم که خیلی حساسیتم نسبت به عوامل محیطی خیلی زیاده و یکی هم این که میگرن دارم و اگه عطری خیلی تند و تیز باشه سریع سردرد میگیرم. پس مطمئن باشین اگه یه عطری همچین حالتایی رو داشته باشه بهتون میگم. الان قشنگ داره صدام میگیره.
چون اسپری کردم تو صورتم. خیلی خوب، اولش که اسپری میکنید فرش، تازه است، گلیه، بوی روزش رو قشنگ میتونید احساس بکنید. چیزی که خیلی خوب توش میتونید احساس کنید بوی ملونشه، یعنی اولش قشنگ اون بوی میوه‌ای بودن، یک شیرینی خیلی ملایمی هم داخلش داره، یعنی اصلا شیرینی وحشتناکی نداره، خیلی شیرینی ملایمی داره و بوی ملون رو همون اول احساس میکنید. یکم که میگذره بچه‌ها یک گسی خیلی ملایمی هم داخلش داره، ولی خیلی کمه ها، یعنی باید دقت بکنید تا اون گسی رو بتونید پیدا بکنید. پس چی شد؟ فرش، تازه است، اولش که میزنید بوی ملون رو قشنگ توش احساس میکنید، شیرینی خیلی ملایمی داره، با یه پاف که قشنگ محیطتون از این بو پر میشه و اینکه بوی مریم رو قشنگ میتونید توش احساس بکنید، قشنگ به وفور بوی مریم رو داره و میگم عطر خیلی ملایم، شیک و با کلاسیه، برای همه جا میتونید ازش استفاده بکنید. بچه‌ها بعد از یه تایمی که میگذره اون نوتای فرش و تازه اولیش از بین میرن و یواش یواش میره به گلی شدن. انقدر گلاش زیاده که بیشترین چیزی که من ازش دریافت میکنم مریمه. یه گسی ملایمه، یه شیرینی ملایمه، فرش، تازه است و یکم به انتهاش که میرسه شما یک کوچولو بوی روز رو ازش قشنگ دریافت میکنید. خیلی خوب، اینم از بررسی این عطر. واقعا عطری هستش که اگه از بوش خوشتون بیاد واقعا یه عطر همه کاره‌ایه و حتی میتونه بشه عطر امضاتون، چون این رو من تجربه استفاده توی فصل تابستون داشتم، بهار داشتم، پاییز داشتم، زمستون داشتم و تمام این فصل‌ها که مادرم ازش استفاده می‌کرده واقعا ازش حتی تو زمستون، چون یه عطر در واقع بهار تابستونه‌ای هستش، حتی توی زمستون هم ازش استفاده کرده واقعا خودش رو خوب نشون داده. قیمت مناسبی هم داره، تقریبا اونقدی هم قیمت زیادی نداره نسبت به کیفیتی که این عطر داره. بوش هم واقعا بویی نیستش که بگیم قدیمی شده باشه و حتی تو این زمان هم به نظر من حرف اول رو حتی میتونه بین عطرها با این رنج قیمتی بزنه. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگه تجربه استفاده از این عطر رو داشتین تو کامنت ها برای من حتما بنویسید. شاد و خوشحال باشین. خداحافظ.